سلام، به جلسه چهارم آموزش پایتون خوش اومدین. در این جلسه قراره که لیست رو با هم مرور کنیم. من صفحه‌مو شیر میکنم با شما. خب الان باید صفحه اسپایدر رو که من از قبل باز کردم شما اینجا ببینید. لیست چیه؟ لیست مجموعی از عناصریه که کنار همدیگه قرار میگیرن در یک براکت و به وسیله کاما از همدیگه جدا میشن. خب اگر ما بخوایم به عنوان مثال با یه مثال بخوایم شروع کنیم، من یه لیستی رو اینجا آماده کردم که الان وارد این پنجره میکنم و بعد میتونیم با همدیگه روی این کار کنیم. خب به این میگن یه لیست. یه متغیریه که بهش اسم میدادیم به نام بایسیکلز. میخوایم مدل های مختلف حالا اون دوچرخه‌ای که میخوایم داشته باشیم و میخوایم توی لیست قرار بدیم. هر کدوم از این مدل ها یا این اسمایی که برای مدل در نظر گرفتیم و اینجا مینویسیم و بین هر کدوم یه کاما میذاریم و اینا باید حتما داخل یه براکت باشن یا اسکوئر براکت بهش میگم به انگلیسی. این داخل این براکت، یعنی این چیزایی که شما بین این کاماها قرار میدین، میتونه استرینگز باشه همونجوری که تو جلسات قبلی توضیح دادیم، یا عددها باشن یا یه مخلوطی از عددها و استرینگز باشن. پس این یه نکته هستش که میتونیم مد نظر داشته باشیم. حالا اگه ما این لیست رو پرینت کنیم میخوایم ببینیم که به چه شکلی هستش. خب توی خروجی میبینیم که لیست دوچرخه هایی که ما تعریف کردیم که دوچرخه این مقادیر رو به عنوان یه لیست داشته باشه اینجا برای ما چاپ میشه. و اگه اینجا دوباره توی Variable Explorer نگاه کنیم میبینیم که یه متغیر به اسم بایسیکل با 4 تا عنصر در این لیست که لیست عبارت است از این ساخته شده و هر کدوم از اینها یه دونه از عناصر هستن. خب حالا یه سری کارهایی میتونیم با لیست انجام بدیم که میخوایم الان ببینیم اگر ما با یه لیست سر کار داشته باشیم چطور میتونیم به عناصر مختلفش داخل این لیست دسترسی پیدا کنیم. مثلا اگر ما بخوایم به عنصر اول دسترسی پیدا کنیم، اینجا یه نکته‌ای هست. در لیست، فراخوانی عناصر لیست، حتما شما از صفر شروع میکنید. یعنی این عنصر با اندیس صفر هست، بعدی 1 2 و الی آخر. خب پس یعنی چی؟ یعنی اگر ما بخوایم فرض کنید که پرینت کنیم از لیست بایسیکل، حالا برای خوندن عنصری که داخل یه لیست هست دوباره یه براکت میذاریم جلوی این متغیری که تعریف شده اینجا و جلوی متغیر بایسیکلز که براکت گذاشتیم داخل این اندیس اون عنصر رو که میخوایم بخونیم یا اون آرگومنتی که داخل لیست میخوایم بخونیم رو اینجا وارد میکنیم. گفتیم که اگر ما اینجا 1 بذاریم، مثلا بگیم عنصر 1، پس ما اینجا باید 1 بذاریم. ببینیم چه اتفاقی میفته. میبینیم آرگومنت یا عنصر دوم رو برای ما چاپ کرد. این به چه معنیه؟ به این معنیه که در یک لیست اندیس‌های عناصر مختلف اون لیست از 0 شروع میشن، نه 1. یعنی اگر ما بخوایم به اولین عنصر دسترسی پیدا کنیم به جای 1 اینجا باید 0 قرار بدیم. و اگه پرینت بگیریم میبینیم که اولین عنصر نمایش داده میشه. خب خیلی ساده است دیگه. بقیه مثلا فرض کنید بخواید به عنصر پس همیشه اینجوری در نظر بگیرید که در یک لیست هر عنصری رو که میخواید، مثلا عنصر سوم، چهارم یا هر دوم یا هر چیز دیگه، منهای 1 میکنید و اندیس اون عنصر برای شما به صورت درست به دست میاد. یعنی چی؟ الان اینجا ما عنصر دوم رو میخوایم، یعنی
این عبارت رو میخوایم از لیست برای ما پرینت کنه. عنصر دوم منهای 1 میشه، اندیسش باید باشه 1. اینجا پس 1 رو میذاریم و چاپ میکنیم. میبینیم که به صورت درست به ما خروجی رو داد. پس این فراخوانی عناصر لیست هست. حالا یه نکته اینجا هست، اگه ما بخوایم توی یه لیست آخرین عنصر رو فراخوانی کنیم، لازم نیستش که مثلا اگر 100 تا عضو مختلف توی لیست هستن بگیم مثلا 100می رو بخون. اگر ما از منهای 1 استفاده کنیم، از اندیس منهای 1 استفاده کنیم برای فراخوانی اون عنصر آخر، به ما عنصر آخر رو میده. یعنی چی؟ یعنی اینجا اگر ما داشته باشیم دور bicycles، حالا اینجا منهای 1 داخل براکت، ببینیم چه اتفاقی میفته. اسپشیالایزد که آخرین عنصر این لیست هست رو به ما نشون میده. پس این هم یه نکته است. و اگر حالا یه نکته تکمیلی تر اینه که اگر ما یکی مونده به آخر رو بخوایم یا 2 تا مونده به آخر رو بخوایم در یه لیستی که خیلی طولانیه، به جای اینکه نیازی باشه که تمام عناصر اون لیست رو شما در نظر بگیرید، میتونید از منهای 1 منهای 2 منهای 3 استفاده کنید. یعنی چی؟ یعنی اگر آخری رو میخواید منهای 1، اگر یکی مونده به آخر رو میخواید از منهای 2 و همینطور تا آخر. خب اینم چاپ میکنیم، میبینیم که عنصر یه دونه مونده به آخر رو به ما نشون میده. خب این از فراخوانی عنصرها در یه لیستی که داریم. حالا میخوایم ببینیم که با اون روشی که فرض کنیم از جلسات قبلی یاد گرفتیم، چون الان اینجا توی این مثال خاص با استرینگ سر و کار داریم، میخوایم ببینیم اگر بخوایم از اون روش ها استفاده کنیم، یکی از اون روش ها به عنوان مثال چطوری میشه. مثلا ما بخوایم عنصر سوم رو توی این لیست بگیریم و حرف اولش رو بزرگ کنیم. میدونیم که توی جلسات قبلی یاد گرفتیم وقتی که با رشته ها سر و کار داریم و میخوایم حرف اول رو بزرگ کنیم، میتونیم از تابع تایتل استفاده کنیم. پس اگر ما اینجا دوباره بایسیکلز رو بذاریم و گفتیم عنصر سوم که میشه 2، یعنی 3 منهای 1 میشه 2، اندیسش باید 2 باشه. حالا دات تایتل یعنی این فانکشن رو استفاده کنیم، میبینیم که برای ما این عبارت رو چاپ میکنه، ولی با به جایی که آر کوچیک باشه که اینجاست، با آر بزرگ. خب من یه اشتباهی کردم اینجا. خب این یه نکته هستش که میشه گفت از اطلاعاتی که از جلسات قبلی به دست آوردیم میتونیم اینجا هم استفاده کنیم. خب این مسئله فکر میکنم روشن شد. پس اگر ما بخوایم عنصری رو از یک لیست فراخوانی کنیم، به این وسیله میتونیم با گذاشتن اندیس اون عنصر داخل براکت جلوی اسم متغیر میتونیم فراخوانیش کنیم. اگه بخوایم از آخر عنصری رو بخونیم در یک لیست، از منهای 1 منهای 2 و غیره میتونیم استفاده کنیم که منهای 1 یعنی آخرین عنصر در یک لیست یا آخرین عضو لیست، منهای 2 یعنی یه دونه مونده به آخر و غیره. و اینجا هم گفتیم که اگر بخوایم یه عضوی رو از یه لیست یا عنصری رو در یک لیست فراخوانی کنیم و اینجا به عنوان مثال که همه حروف کوچیکه ولی حرف اولش رو فقط بزرگ کنیم، میتونیم از تابع تایتل استفاده کنیم. حالا این یه سری چیزهای کلی بودش که میتونیم در نظر بگیریم. حالا اگه بخوایم یه ذره جزئیات بیشتری رو راجع به لیست ها یاد بگیریم، میتونیم راجع به یه چیزی به لیست اضافه کنیم یا ازش کم کنیم، یا بخوایم یه عضو خاصی رو در لیست تغییر بدیم، چه کارهایی میتونیم انجام بدیم. قبل از اینکه وارد این قسمت بشیم، خوبه که یه بار دیگه این نکته رو اینجا با همدیگه مرور کنیم که در یک لیست اولین عنصری که در یه لیست قرار میگیره یا آرگومنتی که در یک لیست هست اندیسش 0 نه 1. یعنی وقتی شما میخواید اون رو صدا بزنید، اون عنصر رو در یک لیست، به جای اینکه از 1 استفاده کنید، از 0 استفاده میکنید. این مسئله هستش که خیلی باید حواستون باشه در
استفاده از لیست ها. بیشتر لیستایی که ایجاد می‌کنیم می‌خوایم این قابلیت رو داشته باشن که اگه در آینده تغییراتی داشتیم بتونیم اعمال کنیم. مثلا همونطور که گفتم یه عضوی رو جدیدی رو به لیست اضافه کنیم یا ازش حذف کنیم، یا اگر یه عضوی در یه لیست وجود داره یه مقدار مشخصی داره اون مقدارش رو عوض کنیم و غیره. مثلا اگه بخوایم یه مثال عملی بزنیم، توی بازی که شما فرض کنید به عنوان یه پروگرامر طراحی می‌کنید، باید یه سری شلیک به دشمن یا هر چیزی که اسمش رو میذاریم باید انجام بشه و در انتها میتونید اون امتیازاتی که در ازای این شلیک ها انجام میشه به لیست امتیازات بازیکن اضافه کنید، و یا اینکه به ازای هر شلیک اگر یه دشمن از بین میره میتونید اون دشمن رو از لیست دشمن ها حذف کنید و کارهای شبیه به این. برای اضافه کردن یا حذف کردن عنصری از لیست، یا اینکه اگر بخوایم مقداری عنصری رو در لیست تغییر بدیم، میخوایم ببینیم که چه کاری میشه انجام داد. به عنوان مثال اگر ما یه لیستی از چند مدل موتور داشته باشیم و اسمشو بذاریم موتور سایکلز، اگر بخوایم اول اینکه خب اینو چاپش کنیم. خب حالا اگر ما بخوایم یکی از اعضای این لیست رو، حالا عضو اولی، دومی یا سومی رو با یه چیز دیگه جابجا کنیم یا تغییرش بدیم، میخوایم ببینیم به چه صورتی هستش. به این صورته که ما لیست موتور سایکلز رو می نویسیم، جلوش یه براکت میذاریم و بعد داخل براکت اندیس اون عضوی رو که میخوایم تغییر بدیم رو میذاریم. مثلا اینجا فرض کنیم به جای یاماها میخوایم یه مقدار جدیدی به نام دوکاتی بذاریم. خب اگر ما این کار رو انجام بدیم و دوباره لیستمون رو چاپ کنیم، میخوایم ببینیم که چه اتفاقی میافته. همینجوری که میبینیم اول اون لیستی که به صورت در ابتدای کار ما داشتیم هوندا، یاماها و سوزوکی بوده و بعد از این که ما اندیس صفر رو تغییر دادیم، یعنی به جای هوندا دوکاتی گذاشتیم، لیست ما به این صورت تغییر پیدا کرد، یعنی اولین عضو شده دوکاتی، یاماها و سوزوکی. حالا اگه بخوایم به جای یاماها بذاریم، مسلماً اینجا به جای صفر در داخل این براکت میتونیم عدد 1 رو بذاریم و اگه دوباره ما این رو چاپ کنیم میبینیم که هوندا، یاماها، سوزوکی لیست اولیه‌مون بوده و بعد به جای یاماها دوکاتی رو ما وارد لیستمون کردیم و این تغییریه که میشه به این صورت انجام داد و یه عنصری رو در یه لیست مقدارش رو تغییر داد به یه چیز دیگه. حالا اگه بخوایم ما یه عضو جدیدی رو وارد یه لیستی بکنیم، میتونیم از فانکشن append استفاده کنیم، به این صورت که اون عضو جدیدی رو که ما تعریف میکنیم به وسیله فانکشن append به انتهای لیستمون اضافه میشه. به عنوان مثال اگر دوباره ما همین لیست اولیه رو در نظر بگیریم و بعد موتور سایکلز رو append گفتیم از فانکشن append استفاده میکنیم و بعد تعریف میکنیم که چی رو میخوایم اضافه کنیم، که اینجا ما میخوایم یه مدل جدید رو اضافه کنیم و بعد پرینت میکنیم موتور سایکلز رو. قبل از اینکه عملیات append رو انجام بدیم، موتور سایکلز رو چاپ میکنیم تا ببینیم که وقتی از append استفاده میکنیم و یه متغیر جدیدی رو اضافه میکنیم چه تغییری میکنه. اگه اینا رو پرینت کنیم میبینیم که این لیست اولیه‌مون بوده، جایی که ما تعریف کردیم یه لیست با 3 تا عنصر داخلش و بعد به وسیله فانکشن append یه متغیر جدید به نام دوکاتی رو به لیستمون اضافه کردیم و در نهایت لیستی که در انتها داریم 4 عضو داره و اون متغیر جدید رو هم یا اون عضو جدید وارد لیست شده.
از تابع append میتونیم به یه صورت خیلی جالبی استفاده کنیم. اون همونه که وقتی شما بخواید یه لیست خالی رو که ما به این تعریف میگیم یه لیست خالی، یعنی اسم یه متغیر مساویه با براکت خالی بدون هیچ عضوی. اگر بخوایم یه لیست خالی رو ما پر کنیم و اعضای مختلفی رو یا عنصرهای مختلفی رو واردش کنیم، میتونیم از اپند استفاده کنیم. به چه صورت؟ اول لیست خالی رو تعریف کنیم و بعد اپند یکی یکی این مقادیر رو که میخوایم میتونیم بهش اضافه کنیم. به این صورت میگیم که اول یاماها رو اضافه کن، بعد سوزوکی رو اضافه کن و در آخر هم میتونیم بگیم که هوندا رو اضافه کن. خب حالا اگر در انتها دوباره این لیست رو چاپ کنیم ببینیم چه فرق میکنه. پس اول ما یه لیست خالی داریم، به کمک فانکشن append ما میایم یکی یکی اینها رو این اعضای جدید رو وارد لیست میکنیم و به لیستمون اضافه میکنیم. این چند تا خط رو با هم اجرا میکنیم، میبینیم اول لیستمون خالی بوده و بعد به ترتیب عضوهایی رو که اینجا به کمک تابع append وارد لیست کردیم اینجا برای ما نمایش داده میشه و ترتیبش هم به همون ترتیبیه که ما داریم متغیرها رو وارد لیست میکنیم. حالا اگه ما بخوایم که یه متغیر رو وارد یه لیستی بکنیم و اندیس اون متغیر، یعنی جایی که قرار متغیر جدید یا عضو جدید در لیست قرار بگیره رو هم بخوایم تعریف کنیم، چی کار میکنیم؟ دوباره برمیگردیم به این لیست اولیه‌مون و اینجا ما میتونیم از فانکشن insert استفاده کنیم که وقتی ما فانکشن insert رو میزنیم میبینیم دو تا ورودی داره که ما باید بهش بدیم. یکی ایندکس هست. ایندکس یعنی جایی که شما میخواید اون عضو جدید رو وارد لیست کنید، کجا قرار بگیره. گفتیم اندیس ها از صفر شروع میشه، در جای صفر، یک یا دو. و اگر که ما بخوایم فرض کنید بین هوندا و یاماها قرار بگیره، ما باید اینجا اندیس یک رو بهش بدیم. چرا؟ چون در حقیقت میخوایم جای یاماها قرار بگیره و یاماها در اندیس یک قرار داره، در جایگاه یک قرار داره. پس اینجا یک رو میذاریم و اینجا هم میتونیم عضو جدید رو به لیستمون اضافه کنیم. حالا دوباره برای اینکه تفاوتش رو ببینیم یه بار اینجا پرینت میکنیم قبل از اینکه تابع اینسرت رو استفاده کنیم و یه بار هم بعد از اینکه تابع اینسرت رو استفاده کردیم پرینت میکنیم که تفاوتش رو ببینیم. خب میبینیم که اول لیست ما شامل 3 تا عضو بوده، هوندا، یاماها، سوزوکی، و بعد ما گفتیم که یه عضو جدید به نام دوکاتی رو در ایندکس 1 یا در جایگاه 1 قرار بده. جایگاه 1 میشه جایی که قبلا یاماها بود. پس دوکاتی میاد جای یاماها رو میگیره و بعد ادامه لیست در ادامه این عضو جدید نمایش داده میشه. این خیلی میتونه به ما کمک کنه که جایی رو که قراره عضو جدیدی در یه لیستمون قرار بگیره بتونیم مشخص کنیم و برخلاف اپند که فقط در انتهای لیست قرار میگیره، خب اینجا دست ما بازتر هستش برای اینکه بخوایم عضوی رو وارد لیستمون بکنیم. حالا اگر بخوایم برعکس اینکه یه عضوی رو وارد لیست بکنیم، اگه بخوایم عضوی رو از لیست خارج کنیم یا حذف کنیم باید چی کار کنیم؟ اینجا هم یه گزینه‌ای داریم به نام پاپ، یعنی یه فانکشنی هستش به نام پاپ که میتونیم ازش استفاده کنیم. دوباره اگر از همین مثال اولیه‌مون استفاده کنیم، موتور سایکلز، میبینیم که برای اینکه راحت تر دیده بشه اینو میبرم بالا.
میبینیم که اینجا ما تعریف میکنیم که موتورسایکلز به این صورت باشه و پرینتش میکنیم. ولی میخوایم الان فانکشن پاپ رو روی این لیست اعمال کنیم و ببینیم چه تغییری میکنه. پس اگر موتورسایکلز دات پاپ رو اینجا ما داشته باشیم و دوباره پرینت کنیم همین لیست رو، ببینیم چه تغییری میکنه. ببینیم به کمک فانکشن پاپ میتونیم آخرین عضو رو از یه لیست حذف کنیم. حالا اینجا شاید یه موضوعی بد نباشه که اشاره کنیم. اگر بخوایم این عضوی رو که حذف شده، مثلا اینجا سوزوکی از لیست اولیه‌ای که داشتیم حذف شده به کمک تابع پاپ یا فانکشن پاپ، اگر ما بخوایم این عضو حذف شده رو در جایی نگهداری کنیم و بعدا ازش استفاده کنیم، میتونیم یه متغیر جدید، یعنی قبل از این که ما این رو تعریف کنیم بگیم pop underline motor مساویه با این متغیری که میخوایم یا این عضوی که میخوایم از لیستمون حذف کنیم و بعد هم انتهاش لیست جدید رو پرینت کنیم و اینجا هم میتونیم پرینت کنیم پاپ موتور رو که ببینیم به ما چی میده. پس چی شد؟ یه بار دیگه یه لیست اولیه داریم شامل 3 تا عضو، هوندا، یاماها، سوزوکی. پرینت میکنیم لیست رو که ببینیم داخل لیستمون چه عضوهایی هستن و بعد با استفاده از فانکشن پاپ میایم آخرین عضو اون لیست رو به یه متغیر جدیدی به نام پاپ موتور میدیم، آندرلاین موتور میدیم و بعد لیست با این تغییری که دادیم رو چاپ میکنیم و همچنین اون متغیر جدیدی رو که تعریف کردیم. میخوایم ببینیم که چه کارهایی داره اینجا انجام میشه. خب پس ببینید لیست ما شامل 3 تا عضو، هوندا، یاماها، سوزوکی. بعد از اینکه از پاپ استفاده میکنیم از لیست عضو آخرش حذف میشه، یعنی سوزوکی حذف شد و لیست جدید ما به این صورته. حالا برای اینکه این اطلاعات رو از دست ندیم و یه جایی سیو کنیم، ما گفتیم آخرین عضوی که حذف شده رو در یه متغیر جدیدی به نام پاپ آندرلاین موتور سیو کن و بعد برای ما اینجا با کمک تاب پرینت تونستیم این عضو حذف شده رو هم اینجا مشخص کنیم که چه عضوی هست. اینا همه میتونه بعدا در برنامه‌نویسی هایی که انجام میدید برای نوشتن توابعی که خودتون میخواین طراحی کنید خیلی میتونه بهتون کمک کنه و خیلی میتونه مفید باشه. حالا یه نکته‌ای که هستش اینه که وقتی شما از فانکشن پاپ استفاده میکنید یه قابلیت خیلی جالبی که این فانکشن داره اینه که شما حتی میتونید جای عنصری رو که میخواین حذف کنید رو هم مشخص کنید. اگر مشخص نکنید به صورت اتومات خودش آخرین عضو رو حذف میکنه، ولی اگر مشخص کنید برای شما عضوی رو که شما مورد علاقه شما هست برای حذف شدن اون رو حذف میکنه. یعنی چی؟ یعنی اگر ما دوباره فرض کنید این لیست رو داشته باشیم، حالا یه دونه جدید هم بهش اضافه کنیم به نام دوکاتی. پس این لیست اولیه ماست. خب پرینت میکنیم، بعد میگیم که با تابع پاپ، به کمک تابع پاپ عنصر یا عضو دوم رو از لیست که یاماها هست حذف کن. اینجا دوباره برمیگردیم به اون نکته که راجع به ایندکس ها یا اندیس هایی که در لیست هست گفتیم اندیس در یک لیست از 0 شروع میشه نه از 1. یعنی هوندا اینجا اندیس 0 داره، یاماها اندیس 1 داره، سوزوکی 2 و دوکاتی 3. پس وقتی عضو دوم رو میخوایم اینجا ما حذف کنیم باید از اندیسش که اینجا 1 هست استفاده کنیم. خب پس میگیم که عضو دوم رو که اندیسش 1 هست حذف کن و در یک اینجا میتونیم متغیر جدید پاپ موتور 2 تعریف کنیم. این رو برای ما یه جایی نگه دار، سیوش کن و بعد لیست جدیدی رو که بعد از حذف شدن این متغیری که ما ازش خواستیم حذف کنه
به دست اومده به ما نشون بده، همچنین اون متغیر جدیدی رو که ما حذف کردیم. خب اینا رو اگر که ما با هم دیگه اجرا کنیم، تمام این خط‌ها رو می‌بینیم که لیست اولیه رو دوباره اینجا برای ما نشون داده، هوندا، یاماها، سوزوکی، دوکاتی. بعد گفتیم که اندیسه 1 که میشه عضو دوم رو حذف کن، یعنی یاماها حذف میشه، این حذف میشه از لیست، میشه هوندا، سوزوکی، دوکاتی. و بعد همین عضوی که حذف شده رو در یه متغیر جدیدی به نام پاپ موتور 2 برای ما ذخیره کن که اینجا تونستیم در خروجی ببینیم و بتونیم چاپش کنیم. حالا برای اینکه یه عنصر رو از لیست حذف کنیم، دوباره یه متد دیگه ای هستش به نام ریموو که ما میتونیم به وسیله ریموو این عنصر رو حذف کنیم و این عنصر برای همیشه از اون لیستی که ما در نظر گرفتیم حذف میشه و دیگه بهش دسترسی نخواهیم داشت. یه چیزی شبیه همون پاپ هستش که ما میتونیم انجام بدیم. خب اگر فرض کنید دوباره ما همین لیست اولیه رو داشته باشیم و حالا اینجا ما پرینت میکنیم موتورسایکلز رو و بعد موتورسایکلز دات ریموو. خب اینجا باید مشخص کنید کدوم عضو رو میخواید ریموو کنید. مثلا سوزوکی رو میخواید ریموو کنید، باید داخل پرانتز مشخص کنید و دوباره اگر ما لیست رو چاپ کنیم ببینیم که به چه صورتی میشه. خب اینجا پس فرقی که با اینسرت داره، فرقی که با پاپ داره اینه که اینجا شما میتونید اون مقدار متغیری رو که میخواید حذف کنید از لیستتون اینجا کاملا مشخص کنید که اینجا ما داریم به پایتون میگیم که متغیری رو که سوزوکی هست که میشه این عضو لیست از لیست ما حذف کن و در نهایت اون چیزی که باقی میمونه نتیجه هستش که بعد از اعمال فانکشن ریموو برای ما به دست میاد و اون لیستی هستش که ما اینجا داریم توی خروجی میبینیم. یه نکته دیگه که هست، اگر بخوایم لیستی که در اختیار داریم مرتبش کنیم و به صورت در حالی که ما استرینگ داریم اینجا استفاده میکنیم بخوایم به صورت ترتیب حروف الفبا استفاده کنیم و به اون ترتیب مرتبش کنیم، میتونیم از فانکشن سورت استفاده کنیم. فانکشن سورت اگر اینجا ما همین مثال رو دوباره داشته باشیم، خب اگر موتورسایکل دات سورت رو اینجا بزنیم، ما داخل پرانتز یه گزینه به نام ریورس هست که ما اینو میتونیم مساوی با فالس یا ترو قرار بدیم و بعد ببینیم که چه تغییری میکنه. خب کاری که دارم میکنم، اول یه لیست رو تعریف کردم، بعد پرینت اون لیست رو که تعریف کردم میگیرم و بعد با توجه به اینکه گفتیم اگر بخوایم ترتیب یه لیست رو به دست بیاریم و یه لیست رو به صورت مرتب شده داشته باشیم، ترتیب حروف الفبا، میتونیم از تابع سورت استفاده کنیم. در داخل پرانتز جلوی تابع سورت شما یه گزینه به نام ریورس یعنی برعکس، یعنی حروف الفبا رو به ترتیب یا برعکس از آخر به اول برای ما نشون بده. اگر ریورس مساوی با فالس باشه یعنی به ترتیب A تا Z به ما نشون بده. اگر مساوی با ترو باشه یعنی برعکس از آخر به اول حروف الفبا رو به ما نشون بده. خب حالا الان این چند تا مورد رو با هم دیگه نگاه میکنیم که خروجیش به چه صورته. لیست اولیه که داریم هوندا، یاماها، سوزوکی، دوکاتی، همین لیستیه که اینجا تعریف کردیم که اصلا مرتب نیست.
پرینتش رو گرفتیم و دیدیم که به این صورته و بعد مرتبش کردیم بدون اینکه بخوایم از آخر به اول مرتبش کنیم، یعنی به صورت نرمال مرتب کردیم و اینجا میبینیم که اول حرف دی، بعد H، S و Y که به ترتیب حروف الفبا مرتب شده، الفبای انگلیسی. حالا اگر ما همین رو ریورس رو اینجا مساوی با ترو بذاریم ببینیم چه فرقی میکنه و این رو پرینت بگیریم. میبینید که از آخر به اول، یعنی این لیستی بود که ما در حالتی که ریورس مساوی با فالس بود خروجی برای ما بود و الان که ریورس مساوی با ترو هستش برعکس این لیست رو به ما میده، یعنی Y اول، S، H و D. این هم نکته بود که راجع به سورت کردن یا مرتب کردن یه لیست میتونیم توی خیلی از جاهایی که نیاز باشه که مثلا لیستمون به صورت استرینگز هست یا رشته‌ای هست میتونیم ازش استفاده کنیم و خیلی میتونه مفید باشه و به دردمون بخوره. دو تا نکته کوچیک دیگه اینجا قابل به ذکره که من برای شما یه به صورت نکته بگم. یکی اینکه اگر بخواید طول یه لیست رو داشته باشید و بدونید چند تا عضو داره اون لیست شما، میتونید از لن استفاده کنید که یه تابعی هستش در پایتون که طول اون لیست یا هر چیزی که شما بخواید طولش رو در حقیقت داشته باشید و به دست بیارید میتونید از لن استفاده کنید. حالا اگر ما اینجا موتور سایکلز رو که تعریف کردیم به صورت این لیست که اینجا آوردیم، اگر بخوایم که طول این رو داشته باشیم میخوایم ببینیم که به ما چه عددی رو میده. میتونیم حدس بزنیم که عدد 4 رو میتونه بده. چرا؟ چون ما 4 تا عضو داریم. این موضوع وقتی به درد ما خیلی میخوره که لیست ما خیلی طولانیه، یعنی شامل بسیاری عناصر مختلف هست و برای ما سخت شمردنش. اینجا شاید واقعا راحت شمردنش با چشم، ولی گاهی اوقات هستش که چندین خط طول یه لیست شماست و برای اینکه طولش رو به دست بیارید فقط کافیه که از این لن استفاده کنید و به این صورت شما میتونید طول لیستتون رو داشته باشید. نکته آخر اینجا که دوست دارم بهش اشاره کنم اینه که اگر حواستون نباشه و در اندیس هایی که دارید فراخوانی میکنید از یه لیست اشتباه کنید، به شما یه خطای معمولی داده میشه راجع به ایندکس یا ایندکس ارور که میتونیم الان با همینجا یه نمونهش رو ببینیم. دوباره ما فرض میکنیم که موتور سایکلز رو به صورت لیست اولیه‌مون داریم و میخوایم پرینت کنیم موتور سایکلز رو با اندیس 5. یا اینکه ما میدونیم که حالا بخوایم یه ذره سخت‌تر کنیم کار رو، میدونیم که اندیس ها از 0 شروع میشه، ولی اگر کسی حواسش به این نباشه و فرض کن از 1 شروع میشه، میتونه بگه که خب من عضو 4 رو میخوام، یعنی 4 تا عضو در این لیست هست، 1 2 3 4 و من عضو 4 رو میخوام. پس من اینجا مینویسم عضو 4 لیست موتور سایکلز رو به من بده. ببینیم چه اتفاقی میفته. میبینیم که اینجا برای ما یه پیغام خطا داد و اسم این پیغام خطا ایندکس ارور هستش. یعنی وقتی که شما ایندکسی که تعریف کردید با لیستی که به صورت اولیه تعریف کردید با هم نمیخونه و اینجا نوشته که این ایندکس شما خارج از رنج ایندکس هایی هستش که داخل این لیست قرار دارن. چرا؟ چون اولین ایندکس ما از 0 شروع میشه. این نکته خیلی مهمیه و خیلی از مواقع که شما شاید حواستون نباشه این خودش یه مشکلی رو در کدی که شما می نویسید ایجاد کنه و بعد کار رو برای شما سخت کنه. این جلسه هم به اتمام رسید. امیدوارم این جلسه براتون مفید بوده باشه و مرسی که همراهی میکنید و خیلی خوشحالم که ویدیوهای من مورد توجه شما قرار میگیره و
من از شما انرژی میگیرم و این باعث میشه که ویدیوهای بیشتری براتون بسازم. در جلسه بعدی لیست رو با اعداد پیگیری میکنیم و بعد هم تاپلز رو شروع میکنیم و بعد از به اتمام رسوندن این سری از ویدیوها وارد نوشتن فانکشن و کارهای مهمتر میشیم که به وسیله پایتون میتونیم انجام بدیم. ممنونم از شما. روز و روزگارتون خوش.